یه سوال ازت دارم. ببین تو این موقعیت تا حالا بودی یا نه؟ توی رابطه‌ای با یه خانومی دائما یه مسائلی پیش میاد که در واقع میای از خودت میپرسی که آیا این زن واقعا به من آقا به عنوان یک مرد، به عنوان یک یار و همراه و عشق داره اهمیت میده یا نه فقط بعد حساب بانکیش میبینه؟ تا حالا شده یا تا حالا شده احساس بکنید که جایی که هستین همه چیز به جای اون عشق و احترامه داره توی حول و محور پول و وضعیت مالی میچرخه؟ اگه تو این موقعیت ها بودی، اگه این سوالا برات پیش اومده، توی این ویدیو قراره که به خیلی از این تردیدها، به خیلی از این سوالات پاسخ بدم، پاسخ کامل، تا متوجه بشی که این تردیدا رو باید چجوری حل بکنی، بفهمی که اون زن فقط به خاطر پول شما هست که با شماست یا به خاطر خود شما، به خاطر علاقه‌ش به شما. پس با ویدیو همراه باش. همه موارد خیلی مهمن. هرچی جلو تعمیر موارد حساس‌تر رو بهت گفتم، هیچ کدوم از نکته‌ها رو پس به هیچ وجه از دست نده و همه نشانه‌ها رو ببین، دقت بکن، چون من میخوام بهت کمک بکنم که از قلب و احساسات خودت محافظت بکنی و بدونی که قراره با چه زنی عمر و وقت تو بگذرونی. زنی که تو رو میخواد یا پول تو. مورد اول، زنی که خیلی داره روی دارایی‌های شما تمرکز میکنه. دقت کن چی میگم. تمرکزش بیش از حد هستش. خب ببینید، اینکه شما وقتی توی رابطه هستین گاهن از اینکه اون زن بخواد بدون اطلاع داشته باشه که شما چیا دارین، چه دارایی‌هایی دارین، این حقشه. خب این حقشه که بدونه. خب قراره با کی بره توی رابطه؟ کسی هست که بتونه دو نفرشون رو نون بده، حداقل یک زندگی با قول آتی رو بتونه تامین بکنه؟ اما حرف من اینکه بخواد خیلی حرفش رو بکشه وسط و به طور خیلی مکرر بخواد در مورد دارایی هاتون مثل ماشین، خونه، شغل شما سوال بکنه، خیلی به جزئیاتش توجه بکنه، این میتونه نشانه این باشه که اون بیشتر به شناخت از وضعیت مالی شما علاقمنده تا به خود شما. مورد بعدی، انتظاراتی که از شما داره. این انتظاراتش خیلی بالاست و شما متوجهش میشی. خیلی راحت لابلای صحبتاش میتونی متوجه بشی. ایما و اشاره هایی که به هدیه‌های ارزشمند، به هدیه‌های گرون قیمت میکنه و حتی از ایما و اشاره هم گاهی میگذره و واضح میاد درخواست میکنه که مثلا تاریخ تولد من فلان روزه، به کمتر از فلان هدیه هم نمیتونم راضی باشم. حالا خیلی بیاد سیاست به خرج بده، با شوخی میگه، با خنده میگه من کمتر از این نمیخوام، من فلان میخوام. هی ایما و اشاره میکنه، تیکه میندازه. دیگه مثال بزنم اینکه انتظار مالی چی میتونه باشه. مثلا اینکه این همه با هم دیگه بیرون میرین، یه بارم تعارف نمیکنه که خودش بخواد حساب بکنه. خب اینکه تعارف نمیکنه بماند، پیشنهاد رستوران‌های خیلی گرون قیمت رو به شما میده و بدون اینکه مراعات بکنه غذاهای خیلی گرونی رو سفارش میده. که اینجا مثل همیشه برای اینکه از همه جوان من بررسیش بکنم، یه پرانتز باز بکنم بهتون بگم که ببینید این نکته رو باید بدونید. یه موقع می‌بینی که اون طرف مقابل شما کلاً توی یه خانواده‌ای که خیلی توان مالی بالایی داشته هستش. خب که در واقع عادت داره همیشه همینجوری بوده، همینجوری خرج می‌کرده، همینجوری می‌خورده، می‌پوشیده و عادت داره. اما خب نکته اینجاست که اونی که از لحاظ مالی اوکی هست، دیگه رفتارش اینجوری شبیه به زندگی نزیسته ها نیستش. به نظرم تشخیص این که اون زن عادت به سبک زندگی پولداری داره تا زنی که کمبود داشته و حالا میخواد فقط بچاپه، فکر نمی کنم تشخیص خیلی سخت باشه. با یه نگاهی به گذشته‌اش، با یه 4 تا سوال جواب کردن ازش، شما میتونی شکتو به یقین تبدیل بکنی تا اشتباه نکنی، تا تشخیص بدی که موضوع چی هستش. مورد سوم، این که تفریح و دیدار و ملاقات با شما رایگان نمیشه. یعنی چی؟ یعنی به فعالیت‌های رایگان هیچ علاقه‌ای نداره. مثلا میگه امروز بریم زیر بارون پیاده روی، امروز بریم کوهنوردی، امروز بریم یه سینما با هم دیگه یه فیلم ببینیم. از این خبرا نیست. چون اینا تفریحات ارزونن، تفریحات رایگانن که خودش هم میتونه بره انجام بده. وقتی که با شماست، تفریحاتی رو، وقت گذرونی‌هایی رو میاد انتخاب میکنه که بابتش هزینه بشه. مثل چی؟ مثل بازار رفتن، مثل خرید کردن، مثل رستوران گرون رفتن، مثل کافی شاپ لوکس رفتن. پس حواست باشه که اینا رو هم دقت کنی که علت چی هستش. مورد بعدی، زنی که دائم در مورد پول صحبت میکنه. مسائل ماشین، قیمتا، درآمد خودش، درآمد همسایه‌اش، فلانی و فلانی. اگه دقت بکنی وقتی که شما پیش هم هستین، اونقدر که حرف از پول و درآمد و قیمت و ایناست، دلار و طلا ایناست، از موضوع دیگه‌ای نیست و اگرم هست خیلی به ندرت و خیلی کم رنگه. پس مراقب این نشانه‌ها باش. نشانه بعدی که باید حواست باشه اینه که خیلی می‌بینیش که داره مقایسه میکنه. خب چی رو مقایسه میکنه؟ وضعیت الان مالی شما رو، اون چی که دارینو، میاد با دیگران به طور مداوم به شما گوشزد میکنه، مقایسه میکنه، یادآوری میکنه که دیگران چه چیزایی گران قیمتی دارن یا چه نوع زندگی لوکسی دارن
یا چه سفرهای آس و بی‌نظیری میرن و میگه منم اینجور زندگی ها رو میخوام. اینا رو هم میگه لابلاش. ببینید، خواستن زندگی عالی، خواستن این آرزوها، داشتن این آرزوها، اینا اصلا عیب نیست. اتفاقا باید بخوای. هرچی بخوای خدا بیشتر بهت میده. خب اما اینکه اون مرد رو فقط شبیه به پول ببینه و وقتی پیششه بخواد در مورد برآورده شدن این رویاهای رنگ پولی صحبت بکنه، خب این نشانه ای از تمایل زن به استفاده از مرد برای تامین نیازهای مالیشه و نباید شک بکنی درش. به نیازهای عاطفی شما توجه نمیکنه. اگر زنی باشه که بیشتر بخواد به جنبه‌های مالی و مادی توجه کنه و به احساسات نیازهای عاطفی مرد اهمیتی نده، این میتونه نشان دهنده این باشه که اون به دنبال رابطه‌ای هست برای تامین نیاز مالیش، نه به خاطر عشق و علاقه. به عنوان مثال، مغازه اون مرد رو دزد زده، مالش رفته، کسب و کارش متوقف شده، حالش خرابه، داغونه، نگرانه، داره با مامورا این در اون در میزنه، این دادگاه اون دادگاه پیگیری میکنه که دزد رو پیدا کنه. این وسط خانم چیکار میکنه؟ خانم به جای اینکه مرهمی باشه واسه که زخمی که اون مرد خورده، بیاد باهاش ابراز همدردی بکنه، آرومش بکنه، اصلاً به این بعد ماجرا هیچ توجهی نداره. به اینکه اون مرد مال باخته هستش، حالش خرابه، روحیش خرابه، هیچ توجهی نداره. چیکار میکنه؟ فقط داره چرتکه میندازه که چیا از دست رفته این وسط. شما مراقب نبودی؟ چرا بی احتیاطی کردی؟ چرا این همه مال به هوا رفت؟ این همه مال ما باختیم یا تو باختی؟ پس به بعد عاطفی مسئله، به نیازی که اون مرد به همدردی داره هیچ توجهی نداره. فقط پوله رو میبینه. از این اتفاق فقط مالی که از دست رفته رو میبینه. روحیه‌ای که خرابه رو نمیبینه. پس حواست باشه و دقت کن به این نشانه ها. خب مورد بعدی این که هیچ تمایلی به صرفه‌جویی نداره. زمانی که مرد اشاره میکنه که بهتره از این هزینه‌ها، از این خریدای غیر ضروری صرف نظر بکنیم، هی میپیچونه این مسئله رو. این کارو نمیکنه. دائم میگه که لذت مهمه، حتی اگر زیادی باشه، و حتی اگه بریزه به پاش باشه. چرا؟ چون ایشون دقیقاً اومده که شما واسش خرج بکنی. پس معقوله صرفه‌جویی و این حرفا این وسط واسش معنایی نداره. نشانه بعدی، خیلی علاقه به برنامه‌ریزی واسه آینده مشترک با شما نداره. شما میای در مورد آینده، در مورد اهدافت میگی، در مورد رسالتی که توی این جهان داری میخوای بگی، در مورد رسالتی که میخوای اجرایش کنی حرف میزنی. ایشون یا از این بحثا خودش رو کنار میکشه و یا دوباره یه جوری صحبت‌ها رو اداره میکنه که به نحوه سرمایه‌گذاری و به نحوه خرج کردن و به دست آوردن ثروت کلان و زندگی لاکچری و ریخت و پاش و اینا برسه. پس دوباره اون بوده، اون رسالته، اون هدفه میره سوق پیدا میکنه به سمت ثروت. این نشانه رو هم دقت بکن. خب اگه تو اینجای ویدیو با من همراه بودی و خوشت اومده، نظرتو حتما برای من کامنت کن تا بریم برای قسمت بعدی و بسیار مهم ویدیو. اینکه همیشه این نشانه ها رو ما بخوایم لزوما به خاطر سوء نیت یک زن بدونیم، این نیستش. ببینید، ممکنه دلایل دیگه‌ای داشته باشه. ممکنه واقعا زن جلب نباشه، سوء نیت نداشته باشه، و یه کارهایی ازش ناخودآگاه بیاد سر بزنه، یه نگرانی‌های باعث این مسئله بشه، واقعا شما رو هم دوست داشته باشه، خب ولی یه نگرانی‌هایی باعث بشه که اینجوری پیگیری بکنه. پس برای اینکه دچار سوء تفاهم نشین، حتما باید این نکته‌ها رو هم گوش بکنید. یکی از دلایل این رفتارها تفاوت‌های فرهنگی و تفاوت‌های آموزشیه. بعضی وقتا آدما ممکنه به دلیل تربیت، به دلیل اون فرهنگ خودشون، بیان به مسائل مادی و مالی توجه بیشتری داشته باشن و این باعث میشه که شما فکر کنی سوء نیت داره، شما فکر کنی که داره از شما سوء استفاده میکنه. خب حالا این رفتارها ممکنه ناشی از این باشه که طرف اصلا یاد نگرفته، اصلا آگاه نیست از جنبه‌های عاطفی رابطه، از اهمیت این بعد رابطه اصلا بیخبره و این به خاطر تربیتشون ناخودآگاهه که کاراش اینجوری نمایش داده میشه که فکر می‌کنین در واقع سوء نیت داره. خب حالا مثال میزنم، مثلا توی فرهنگ‌های غربی به استقلال مالی، به موفقیت‌های مادی بیشتر اهمیت میدن دیگه. خب از همون وقتی که بچه کوچیکه، از هم کودکیش، به کودک آموزش میدن که برای رسیدن به موفقیت باید درآمد قابل توجهی داشته باشن. پس بچه ناخودآگاه به شدت و تک‌بعدی با این ذهنیت بزرگ میشه. اون وقت توی بزرگسالی به مسائلی مثل درآمد، مثل وضعیت مالی، بیشتر از جنبه‌های عاطفی مثلا اون رابطه توجه میکنه. حالا بالعکسش توی فرهنگ‌های کشورهای آسیایی که توی این کشورها ارزش‌های خانوادگی، ارزش‌های روابط عاطفی، اینا بیشتر توی اولویتن. خب پس توی این فرهنگ‌ها افراد ممکنه که کمتر بیان به جنبه‌های مادی توجه بکنن، بیشتر تمرکزشون روی چی باشه؟ روی پیوند عاطفی،
روی اون حمایت از خانواده باشه، روی اون عشق و علاقه‌ای که به طرفدارن داشته باشه و پول خیلی مهم نباشه این وسط و خیلی روش زوم نکنن. مورد بعدی که میخوام بگم از تجربیات گذشته اون زن داره آب میخوره. زنهایی که از کودکی به شدت توی فقر بودن، خیلی سختی کشیدن. وقتی توی کودکی این همه نگرانی کشیده، احساس امنیت مالی نداشته. حالا که بزرگ شده، اون خاطره ها براش تداعی میشه و دلش نمیخواد که دوباره زندگی براش اینجوری با بیپولی تکرار بشه. پس به خاطر این آسیب، تحت تاثیر نگرانی های گذشتهش، تمام حرکاتش، تمام صحبتاش بوی پول میده و نگرانی از آینده مالیش. چرا؟ چون نگرانه. از آینده مالیش نگرانه و همین باعث میشه که شما فکر کنی سوء نیت داره. مورد بعدی هم از کمالگرایی زن و از عدم عزت نفسش بگیم. زنی که هم کمالگراست به شدت و هیچی نمیتونه راضیش بکنه، از طرفی هم به خاطر عزت نفس پایینش وقتی دوستاش و رفیقاشو میبینه که یه سر و گردن ازش بالاترن، خیلی احساس پوچی میکنه، میاد میفته به مقایسه. به خاطر این فشار فکری ناخودآگاه رفتارهایی ازش سر میزنه که یه جوری نمایشش میده که انگار همش نیازش به پول و سیونیت به پول داره و مرد احساس میکنه که این زن خطرناک هستش. خب امیدوارم که تا اینجای ویدیو حتما منو همراهی کرده باشین و همه این نشانه‌ها رو شنیده باشین و این توضیحات بتونه کمکتون بکنه. اگر رفیقی دارین که تو این شرایط، حتما براش بفرستین تا بتونین به درستی تصمیم بگیرین و از روابط ناسالم دوری بکنید. ویدیوهایی که اینجا بهتون پیشنهاد داده میشه رو حتما نگاه کنید که مرتبط هستن و میتونن خیلی کمکتون بکنن و اگر کانال رو هم ساب ندارین و به این دسته از آموزش‌ها علاقه‌مند هستین، حتما ساب بکنید تا با ویدیوهای بیشتری، تا با آموزش‌های بیشتری در خدمتتون باشیم. پس امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم. خدای مهربونم یار و پشت و پناهتون.